شده دردانه؟ دردانه چی شده؟ خب یه چیزی بگو. به خدا قسمت میدم بیشتر از این نظر برام تو فامیل حرف در بیاد. بس کن امجد، لطفاً اگه یه ذره به فکر آبروی منی دیگه اصلاً اینجا نیا. چی کار کنم؟ من بیشتر از این نمیتونم این حرفا رو تحمل کنم. خوب شد اومدی نجیب احمد. امجد از صبح از خونه رفته، هنوزم برنگشته. چند بار بهش زنگ زدم جواب نمیده. یه جوری نگرانی انگار بچه شیرخوار است، انگار راهشو گم میکنه. هیچ جا نمیره، گم نمیشه، برمیگرده. نه موضوع این نیست نجیب احمد. آخه این روز عاشق شده، میترسم یه وقت نکنه یه بلایی سر خودش بیاره بچه. تو بهش زنگ بزن، بده حرف بزنم خیالم راحت شه. تلفن تو رو جواب میده. ای بابا کاری نمیکنه، 2-3 ساعت بیرون میچرخه بعد برمیگرده. حالا بگو ببینم به زوها زنگ زدی یا نه؟ واسه یه چی؟ یادت رفته؟ گفتم امروز بریم خونهشون خواستگاری دیگه. آها اون. آخه هنوز با زوها حرف نزدم. نجیب احمد من میگم بذار اول خود امجد این ازدواج رو قبول کنه، بعدش حرف بزنیم. تازه داشتم فکر میکردم اگه نخواستیم میتونیم تصمیممون رو عوض کنیم. اما اگه با زوها حرف بزنم دیگه بتول به اسم امجد میشه. دیگه نمیشه حرفمون رو پس بگیریم. ببینم تو دیوونه شدی؟ من یه بار گفتم که حتما امجد باید با بتول ازدواج کنه. پس دیگه چرا بخوایم حرفمون رو پس بگیریم؟ همین الان زنگ بزن، با هم میریم خونهشون. به چی فکر میکنی؟ زنگ بزن دیگه. واسه همین زود از بوتیک برگشتم. داشتم فکر میکردم واسه چی ما اینقدر داریم عجله میکنیم؟ میتونیم 2-3 روز دیگه بریم. یه بار دیگه با امجد حرف بزنم بعد میریم. چه زن عجیبی تو. تا دیروز خودت عجله داشتی، حالا به هم میگی نمیخواد عجله کنی؟ خب چی کار کنم مادرم؟ نمیتونم سرچ کشیدنشو ببینم. نجیب احمد تو بهش زنگ بزن، تماس تو رو جواب میده. زنگ بزن دیگه. جواب نمیده. به خدا قسمت میدم بیشتر از این نظر برام تو فامیل حرف در بیاد. بیشتر از این نمیتونم این حرفا رو تحمل کنم. اگه یه ذره به فکر آبروی من هستی لطفاً دیگه اصلاً اینجا نیا. متوجه هستی؟ نجیب احمد دلم خیلی شور میزنه. دل توی دلم نیست، معلوم نیست پسرم کجا رفته.
شماره خونه فهیمه رو بگیر. حتما همونجاست. چی شده هاجر؟ اون اولین بارش نیست که از خونه رفته. دلم قبلا هیچ وقت اینطوری شور نمیزد. تو به فهیمه زنگ بزن، حتما همونجاست دیگه نجیب احمد. بیا. خودش زنگ زد. باهاش حرف بزن. الو امجد پسرم، کجا رفتی؟ میدونی از کی دارم شمارتو میگیرم، چرا جواب نمیدی؟ الو مامان، من دارم خودمو میکشم. میخوام زندگیمو تموم کنم. چی؟ تو چی داری میگی امجد؟ جدی میگم مامان، به خاطر لج کردن شما همه چی تموم شد. نمیخوام زنده بمونم، حتی بعد مرگ منم. این دعوا رو تموم نکنین. همینطوری که تا الان بودین خاله فهیمه و دختراشو بازم اذیت کنین. هیچ وقت از این کاراتون بر ندارین. امجد تو مگه دیوونه شدی؟ سر همچین موضوعی کی خودشو میکشه؟ تو چت شده آخه؟ همچین موضوعی؟ اگه موضوع کوچیکیه چرا حرفمو قبول نمیکنی؟ اگه موضوع کوچیکیه چرا کتکم زدین؟ این موضوع کوچیکی نیست، مسئله خیلی بزرگیه. حتی شاید بعد مرگ منم بزرگیشو نفهمین. بسه دیگه حرفی ندارم. امجد عزیز دل مامان، ببین چی میگم. زود پاشو بیا خونه، بیا پیش مامانت. خونه که بیای هر چی که بگی به همه حرفات گوش میدم، هر چی بگی همون کارو میکنم. بده من باهاش حرف بزنم. عزیز دل مامان، به حرف من گوش کن. دارم میگم دیگه، هر چی بگی همون کارو میکنیم. من باهات تو خونه فهیمم میام، خودم دردانه رو عروست میکنم، تو فقط بیا. نه، تصمیممو گرفتم. بر نمیگردم خونه. حتی جنازم هم تو اون خونه نمیاد. امجد پسرم، جون من، فقط تو بیا خونه پیش من. هرچی بگی همون کارو میکنیم. فقط زود بیا خونه. نه من میدونم شما نمیتونی دعواتو با خاله فهیمه تموم کنی. به هیچ کدوم از این حرفایی که میزنی خودت هیچ اعتقادی نداری. اصلا نمیخوام شما رو امتحان کنم مامان. باشه، اگه تو بهم اعتماد نداری، قبل اینکه تو خودتو بکشی من خودمو میکشم. از این خونه 2 تا جنازه میره بیرون. ببین کی گفتم امجد، داری به حرفم گوش میدی یا نه؟ برمیگردی؟ الو ببین چی شد. الو دوباره بگیرش. گوششو خاموش کرد. خدایا چی کار کنم؟ بهت گفت کجا رفته؟ نگفت، هیچی نگفت که کجاست. باشه تو آروم باش، من خودم میرم پیداش کنم. ببین دردانه، مامان حرف درستی زده. اگه میذاشتیم اینجا بمونه، جواب بقیه رو چی میدادیم؟ واسه چی اینجا بمونه؟ خب نمیذاشتیم اینجا بمونه، اما اینطوری ذلیلش نمیکردیم، از خونه بیرونش نمیکردیم. کاشکی مامان این کارو خیلی قبل‌تر کرده بود. به خاطر مراعات کردن مامانه که امروز به این حال افتادیم. همه فکر میکنن اسباب بازیم. اصلا هیچ کس دلش برامون نمیسوزه. همه واسه آروم کردن دل خودشون میان اینجا. امجد با همه اونا فرق داره. اون اینطوری نیست. میدونستی؟ اون به خاطر عشق من جلوی مامان باباش وایستاده، صاف و مستقیم بهشون گفته با کس دیگه ازدواج نمی‌کنم، فقط با دردانه ازدواج میکنم. جدا اگه اینطوریه باید بیارشون اینجا خواستگاری دیگه. من خیلی بهش اعتماد دارم. هر چی بشه بالاخره یه روزی جفتشونو میاره اینجا. باشه، هر وقت اونا رو آوردی اینجا تو هم باش ازدواج میکنی. اما به هم یه قولی بده، تا اون موقع احساساتتو کنترل کنی. اینجوری واسه هممون بهتره. یه چیزی بهت بگم دردانه، ما حالا خیلی امتحانا باید بدیم. خوشی به این آسونیه که تو زندگیمون نمیاد خواهر. چرا؟ واسه چی اینطوریه؟
چرا نمیشه واسه یه لحظه تو زندگی ما خوشی بیاد گلناز؟ خب من هیچ جوابی برای این سوالت ندارم، اما حقیقت همینه. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. الو راشد تویی؟ آره من میخواستم ببینم امجد پیشت نیومده. آها از دیروز حرف نزدین؟ باش نه چیزی نیست، همه چی خوبه. اگه یه وقتی باش حرف زدی بگو به منم یه زنگ بزنه. باشه؟ ممنونم، خداحافظ. نجیب احمد هنوز خبری از امجد نشده؟ نمیدونم از کی دارم مثل دیوونه ها توی شهر میچرخم. من نمیدونم نجیب احمد، بگرد بچه‌مو پیدا کن، بالاخره یه جوری بیارش خونه. ای خدا نجیب احمد، اگه امجد چیزیش بشه من یه روزم دووم نمیارم. بچم کجاست؟ امجد تو برگشتی؟ تو که جونمو گرفتی. کجا رفته بودی؟ فکرشم نمی کردم به خاطر یه دختر اینقدر مادرتو زجر بدی. خجالت نمی کشی؟ رفتن تو هیچ فرقی برای کسی نداره، اما من یه روزم دووم نمیارم. باشه قبوله، تو برنده شدی، من باختم. من باهات میام بریم خونه فهیمه. من قبول میکنم که با دردانه عروسی کنی، اما بهم قول بده. بهم قول بده که دیگه از امروز به بعد این کلمه از زبونت بیرون نیاد. بهم قول بده، قول بده. چی داری میگی تو؟ هاجر چطور میتونه این کارو بکنه؟ حتما اون نجیب موش دونده. نه بابا اصلا اینطوری نیست. داداش نجیب اینم گفته بود که به خاطر اختلاف من و زها نباید مشکلی واسه ازدواج بچه هامون درست بشه. الان فقط هاجر به خاطر امجد و لجبازی شک کوتاه اومده. این غیر ممکنه. خواهر هاجر نمیتونه همچین ظلمی رو به دختر من بکنه. اگه نمیتونن امجد کنترل کنن نباید اسم دختر منو به زبونشون بیارن. من فردا با خواهرم حرف میزنم. اگه یکی دیگر رو واسه امجد بگیرن منم کلا رابطه‌مو با خواهرم تموم میکنم. زها جان تو چت شده؟ ازدواج تو آسمونا تعیین میشه. آدما فقط میتونن تقاضا کنن. خب آبجی هاجرم یه تقاضایی داشت که نشد. خودش چه تقصیری داره؟ چرا اینطوری شده رانیا؟ داره به دخترم ظلم میشه. چطور میتونی تحمل کنی؟ ببین هیچ ظلمی به بتول ما نشده. آره اگه عروسی رو قطعی میکردیم و نمیشد خب جای گله بود، اما الان فقط یه حرف سرسری زده شده و هیچ کاری هم نکردیم. بعدم تو خانواده ها از اینجور چیزا پیش میاد دیگه. هرچی که هست این برای من موضوع کمی نیست. خودشون بریدن خودشون هم دوختن. به به. زها جان تو رو خودتو هم سر این موضوع هیچی دیگه نگو. فقط هرچی که شده فکر کن رضایت خدا توشو قبول کن. کسی که نمیتونه قسمت دخترمون رو عوض کنه، هرچی قسمتش باشه حتما بهش میرسه. تازشم اون دختر یتیمه. اگه فهیمه باشه یا هر کسی دیگه ای نباید بچه هاش سزای کار مادرشونو بدن. ما دوتا نباید وارد این موضوع بشیم واسه خودمون گناه بخریم. همین.
نجیب احمد، من به خاطر پسرم حاضرم هر کاری بکنم. واسم هیچی مهمتر از زندگی بچم نیست. تو هم الکی نگرانیا. خودکشی کردن انقدرام راحت نیست. اون ترسوندت تو هم ترسیدی، وگرنه همچین کاری نمیکنه. یعنی تو امجد کاری نکنه تو باورت نمیشه؟ ببین حداقل من از این حرفاش نمیترسم. اون فقط با بتول ازدواج میکنه و بس. نجیب احمد، من از حرفم کوتاه اومدم. تو هم کوتاه بیا دیگه. من خودم گفتم امجد باید با بتول ازدواج کنه، با هم مخالف بودی، بعد موافق شدی. حالا که میگم حتما باید با دردانه ازدواج کنه، مشکل چیه دیگه؟ ببین نجیب احمد، تو رو خدا قبول کن. تا به فهیم زنگ بزنم و بگم فردا میریم خونهشون برای خواستگاری. نجیب احمد، نمیخوای چیزی بگی؟ میخوای همینطوری این مجسمه ساکت باشی؟ باشه، هرچی تو میگی. پس من برم به فهیم زنگ بزنم، خبرت میکنم. نباید اینطوری بشه. اصلا نباید اینطوری بشه. اصلا. نه مامان، من تا امروز فقط و فقط به مادرم اطمینان داشتم، ولی نه مامان، امروز نمیدونم چرا دیگه نمیتونم اطمینان کنم. الو فهیمه، فردا من و نجیب داریم میایم خونتون واسه خواستگاری حرف بزنیم. ببین فهیمه، ما بهت اعتماد کردیم ها، پشیمونمون نکن. به قولی که دادی عمل کن. داری حرفمو گوش میدی؟ آره خواهر، گوش میدم. ببین از این ور اون ور حرف نزنی. روک و پوست کنده جواب ردو بده. خواهر یه بار دیگه لطفاً فکر کن. دخترم با یه زندگی دخترم وسطه. دوباره این حرفا رو نزن فهیمه. لطفاً هرچی با هم طی کردیم و انجام بده. قرارم نیست ضرر کنی. حالا تو فرض کن امجد و دردانه با هم ازدواج کردن. گللاز تو چی کار میکنی؟ ها؟ ناشکری نکن فهیمه. خدا برات خیلی خیر خواسته. اگه دامادی مثل عمران داشته باشی، یه شوهر خوبم واسه خواهرزنش پیدا میکنه. ببین فهیمه، اگه میخوای به قولت عمل نکنی، همین الان بگو تا این همه رو فردا پانشم الکی بیام خونت. نه خواهر، هرچی شما بگی من همون کارو میکنم. حالا درست شد. خودت میبینی از این طرف امجد و بتول به هم میرسن، از اون طرفم گلناز عمران عروسی میکنن. همه چی درست میشه. ولی یه چیزی یادت باشه فهیمه، این راز باید همیشه بین خودمون بمونه. قیامتم که بشه نباید هیچ وقت این قضیه رو به زبون بیاری. فهمیدی؟ بله فهمیدم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. امجد پسرم، من الان به خاله فهیمت زنگ زدم. فردا من و بابات میریم دردانه رو خواستگاری میکنیم. دیگه خوشحال باش. جدی میگین مامان؟ به من که اعتماد نداری؟ خب یه زنگ بزن از خاله فهیمت بپرس. آخه به اون بیشتر از من اعتماد داری. نه مامان، منظورم این نیست. آخه من باورم نمیشه که شما اختلافتون با خاله فهیمه رو کنار گذاشته باشین. به خاطر تو امجد، به خاطر خوشحالی تو. رو دلم پا گذاشتم و بهش زنگ زدم.
ولی تو نگران نباش. من الان فقط دل خودم رو برات فدا کردم. به خاطر تو اگه لازم باشه جونمم بدم خوب میدم. مادر و پدر هر چقدر بد باشن نمیتونن غصه بچه‌شون رو ببینن. منو ببخشین مامان. من خیلی اذیتتون کردم. ولی دیگه قول میدم که تو کل زندگیم همون کاریو بکنم که شما میخواین. هیچ وقتم زیر حرفم نمیزنم. آره دیدم چقدر حرفامو گوش میدی. پسرم به خاطر من کاری نکن. فقط کاری که امروز کردی و دوباره تکرار نکن. اگرم یه وقت این کارا به سر زد اول بیا جون منو بگیر. مامان من شرمندم. منو ببخشین. باشه پسرم. دیگه خوشحالی ماماناره؟ نه، روزی واقعا خوشحال میشم که ببینم امجد و بتول ازدواج کردن. اونم میشه. نقشه‌ای که من ریخته باشم هیچ وقت شکست نمیخوره. ولی امران، من خیلی میترسم. اگه کسی از این نقشمون با خبر بشه همه برنامه ها به هم میخوره. عروسی که کنسل میشه هیچ، آبرو ریزی هم میشه. مامان شما چتون شده؟ من دارم بهتون اطمینان میدم. میدونم که این نگرانیتون الکیه. آخه تو نمیدونی امران، این فهیمه خیلی هم قابل اعتماد نیست. ممکنه هر لحظه دهنشو باز کنه. با باز شدن دهن اون هیچی نمیشه. شما فقط مراقب خودتون باشین. کی دیگه حرف خاله فهیمه رو باور میکنه؟ همون پدرتو نجیب احمد. از یه لحظه قبلش چشماشونو میبندن و به حرفاش ایمان میارن. همچین خبرایی نیست. شما الکی دارین نگران میشین. به بتول که چیزی نگفتین ها؟ نه اون از هیچی خبر نداره. نبایدم از چیزی خبردار بشه. من فقط از فکر کردن به این نگرانم که بعد از ازدواج امجد و بتول وقتی فهیم حرف ازدواج تو و گلناز وسط بکشه من چه جوابی بهش بدم؟ مامان شما تا اونجاشو فکر کردین؟ اگه همچین چیزی بشه من خودم درستش میکنم. اصلا منتظرم اون موقع زودتر برسه. باید حساب خیلی چیزا رو پس بگیرم. منظوری چی؟ تو چه حساب کتابی باهاشون داری؟ چیزی نیست مامان. شما نمیخوان نگران باشین. فقط یه کاری کنین. خاله فهیمه رو از یه چیزی مطمئن کنین که من فقط با گلناز ازدواج میکنم. آره یه چیزایی رو بهش گفتم دیگه. چندین بار بگین. اینقدر بگین که اگه توی دلش یه ذره هم شک باشه برطرف بشه. الو امجد حالت چطوره؟ خوبم. خیلی خوبم. خب من گفتم حتما به خاطر رفتار مامان از دست من حسابی ناراحت و دلخور شدی. تو نمیدونی چرا خوشحالم؟ یعنی خاله فهیمه هیچی بهت نگفته دردانه؟ نه نگفته. با مامان کلن حرفی نزدم. خودت بگو چه خبر شده؟
من دلم پر میزنه بالاخره یه خبر خوب بشنوم. پس خوب گوش کن. مامانم قبول کرده. به خاله فهیمه هم زنگ زده، گفته که میاد در مورد ازدواجمون با هم دیگه حرف بزنن. کی به مامان زنگ زده؟ الان چند لحظه قبل. من فکر میکردم خاله فهیمه دیگه بهت گفته باشه. من که هنوز باورم نمیشه چطوری همچین چیزی اتفاق افتاده. اینطوری حس میکنم که انگار دارم خواب میبینم. بهم بگو چطوری؟ یعنی معجزه شده؟ بهت که گفته بودم مامانو راضیش میکنم. آخرش مجبور شد جلوی خواسته من کوتاه بیاد. همه چی درست شده دردانه. همه چی همونطوری شد که ما میخواستیم. فقط یه امشبه. از فردا تو به اسم من میشی. چند وقت دیگه اما برای همیشه یکی میشی. امروز به حقیقت عشقمون بیشتر از همیشه پی بردم. واسه چی ساکتی؟ ببینم خوشحال نشدی؟ امجد من واقعا باورم نمیشه. انگار دارم یه خواب خیلی خوب میبینم. حتی نمیتونستم فکرشم بکنم که اینطوری بشه. تو بگو چطور این اتفاق افتاده؟ داستانش طولانی. وقتی ببینمت بهت میگم. فقط اینو بدون که خدا دوستمون داره و میخواد ما رو به آرزومون برسونه. مامان نه تنها راضی به عروسیمون شده، بهم گفت که همه کدورتاش نسبت به خاله فهیمه رو هم کنار گذاشته. امجد خدا کنه که همه چی اونطوری بشه که فکر میکنیم. حتما همینطور میشه عزیزم. اینطوری فکر کن که رویاهایی که با هم دیگه دیدیم داره کم کم به حقیقت تبدیل میشه. با کی حرف میزنی دردانه؟ امجد من بعداً بهت زنگ میزنم باشه. گلاس من بهت گفته بودم که امجد حتما خانواده‌شو راضی میکنه. حالا ببین همون شد، راضیشون کرد. من که باورم نمیشه. خبر داری؟ حتی فردا میان خونمون و منو از مامان خواستگاری میکنن. دیگه حرفمو باور کردی خواهر؟ شماها دارید چی کار میکنی؟ مامان خاله هاجر امروز بهتون زنگ زده. آره زنگ زد. چطور؟ خب چرا بهمون چیزی نگفتین؟ چی بهت میگفتم؟ یعنی چی که چی میگفتم؟ مگه بهتون نگفتن واسه چه کاری فردا میخوان بیان خونمون؟ چرا داری مزخرف میگی؟ دیگه خیلی دیر شده. یالا برین تو اتاقاتون رو بخوابین. برین. اصلا این رفتار مامانو نمیفهمم. نمیدونم آخه چه شده. من فکر میکردم خوشحال میشه اما هیچ نشونه ای از خوشحالی رو توی صورتش ندیدم. گلناز شورش رو در آورده. حالا تو چت شده ها؟ چرا تو این خونه زبون همتون بند اومده؟ چی میخوای ازم بشنوی ها؟ تو هم اصلا خوشحال نشدی؟ بذار خاله هاجر بیاد بعد میگم خوشحال شدم یا نه. یعنی چی؟ یعنی چی؟ منظور چیه؟ منظورم اینه که من اعتمادم به خوشحالی رو از دست دادم. بعضی وقتا قصه هم جلوی آدم شبیه خوشحالیه، اما همینطوری که میخنده بغلش میکنه، ولی بعدش معلوم میشه که گول ظاهرشو خورده بوده. تو اعتمادتو به خوشحالی از دست ندادی؟ اعتمادتو به امران از دست دادی؟ واسه چی داداش امران و خوشحالی رو به هم ربط میدی ها؟ چرا تو همش داری امران میکنی ها؟ کدوم امران؟ جدا؟ تعجب میکنم. تو دیگه نمیدونی داداش امران کیه؟ همون داداش امرانی که براش با خونت نامه نوشته بودی، تا امروز هم نتونستی اون نامه رو بهش بدی. همون داداش امرانی که به خاطرش به همه رو میزدی. من خیلی خوب یادمه گلناز. چطور به خاطر اینکه کارش درست شه به مامان دروغ گفتیم رفتیم امامزاده؟
چیزی یادت اومد؟ یا بازم یادت بندازم؟ ساکت شد دردانه. زورت فقط به من میرسه. تو میدونی مشکلت چیه دختر؟ تو یه چیز دیگه میخوای ولی یه کار دیگه میکنی. بین عقل و قلب تو یه جورایی جنگ شده. واسه همینه که انقدر بد اخلاق و بی احساس شدی. بس دردانه. چرا حرف منو قبول نمیکنی؟ همه این دعواها رو یه بارم که شده تمومش کن. یا برو سمتش یا بذار اون بیاد سمتت. دیگه بسمه دردانه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ای بابا نجیب احمد کجایی پس؟ من آماده وایستادم. مگه چقدر طول میکشه حاضر شی؟ آره زود بیا دیگه. راستی ببین سر راهت 3-4 کیلو شیرینی خوبم بخری یا. یعنی دست خالی بریم خونشون؟ آها باشه. آره مامان منم میتونم بیام؟ نه بابا امجد تو بیای اونجا چی کار کنی؟ این کار بزرگتر است، بذار کارمونو بکنیم. بابا هنوز نیومده. دیگه داره میاد، الان باهاش صحبت کردم. تو نگران نباش، فقط دعا کن پسرم که انشالله امروز کارت درست بشه. مامان این لطفتون رو هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. ای بابا این که دیگه لطف نیست، همه این کارا رو به خاطر تو میکنم. هرچند به خاطر زوها یکم نگرانم، آخه بهمون امید داشتن طفلیا. ولی تو نگران نباش، من باهاش حرف میزنم. خب فقط دعا کن که کارت درست شه. باشه من دیگه برم. داری کیو گول میزنی؟ خودتو یا پسرتو؟ اصلا میفهمی داری چی کار میکنی؟ داری خودت با دست خودت خوشبختی پسرتو نابود میکنی هاجر پروین؟ اگه خدایی نکرده پسرت که تموم خوشی زندگیته اتفاقی براش میافتاد چی کار میکردی؟ واسه چی میخوایی ببری؟ تو با فهیم دشمنی و قبلا هم هر کاری تونستی کردی. هنوزم وقت هست، درستش کن. حواست کجاست؟ نکنه به خاطر این اشتباهت مجبور شی یه تاوان خیلی بزرگ بدی. نگران نباشی، چی نمیشه. آخه اون میخواد با دختری ازدواج کنه که مامانش تا همین امروز دنبال شوهر من افتاده بود. هیچ وقت نمیذارم موفق بشه. اگه نتونم چی؟ پسرم و خودم تو دامشون میندازم. من میدونم هیچ دختری واسه امجد بهتر از بتول نمیتونه باشه. من که کار غلطی نمیکنم. هر کاری میکنم واسه آیندگی بهتر پسرمه. میخوام پسرمو از دست اون جادوگر نجات بدم. هاجر بابا تو اینجا وایستادی، من خیلی وقت دارم زنگ میزنم. آره من فقط داشتم حاضر میشدم. حالی قبلش انقدر عجله داشتی، حالا همینطوری وایستادی. باشه نجیب احمد تو برو، منم میام. برو دیگه. زود بیا.
مامان امروز غذا چی بذارم؟ از دیشب غذا مونده، همونا میخوریم. مامان خاله هاجرینا هم میان. واسه اونا چی درست کنم؟ بهشون چای بده. باشه مامان، ولی باید با چای یه چیزی بیاریم دیگه. نه نیازی نیست چیزی بیاری، فقط چای میدیم. باشه. دردانه کجاست؟ داره تو اتاق حاضر میشه. مامان شما کاری با هم داشتین؟ نه هیچ کاری ندارم دخترم. مامان چرا حس میکنم شما میخواین یه چیزی به هم بگین و نمیگین؟ मालूम ना था तुम यूं मिलोगे कितने सहेंगे सितम आंसू बहेंगे सांसें थमेंगी कैसे छुपेंगे हम DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.